تیک تاک تیک تاک تیک تاک تیک. گذر زمان یکی از اولین پدیده های مورد سؤال ذهن هوشمند انسان بوده. این زمان چیه؟ گذشته، حال، آینده، نه یا الله چزو هیچ نامزنی. گذشته، حال، آینده. خب انسان ها تا یه زمانی فکر میکردن که زمان یه پدیده کاملا خطیه که مستقل از همه چیزهای دیگه داره واسه خودش میگذره میره جلو. طبیعی هم بود، عقل سلیم اینو بهشون میگفت. تمام زندگی خودشون و پدرانشون و اجدادشون بر اساس همین گذر ساده و خطی زمان برنامه ریزی شده بود. آدما به دنیا می اومدن، دوره کودکی رو میگذروندن، جوون میشدن، ازدواج میکردن، بچه دار میشدن، پیر میشدن و بعدش هم میمردن. و مثلا روز خورشید میاد بیرون تا ظهر وسط آسمونه، بعدش موقع غروب از سمت دیگه میره پایین، شب میشه، ماه میاد بیرون، روزها میگذرن، ماه‌ها میگذرن، سالها میگذرن و همیشه این روال تکراری وجود داره. اما از یه جایی دوزاری بشر افتاد که ماجرا به این سادگی ها نیست و همه اون چیزایی که ما با تحلیل پدیده های دور و برمون به دست آوردیم و استنتاج کردیم قرار نیست در مورد تمام عالم هستی صدق بکنه و جریان داشته باشه، من جمله همین پدیده زمان. یکی از پدیده هایی که درک بشر رو از همه مفاهیم به چالش کشیده سیاهچاله ها هستن. سیاهچاله ها میتونن مثل یک ماشین زمان عمل کنن. اگه دوست داریم بدونین چطور تو این ویدیو با من همراه باشین. درود به همتون، ماچ به کلتون، کوانتا ویژن اینجاست و ما امروز قرار راجع به گذر زمان در نزدیکی ابرجرم‌های کهکشانی یعنی سیاهچاله ها صحبت کنیم. اگه اینجور مباحث رو دوست دارین همین اول کار برین سابسکرایب رو بزنین و زنگوله بغلش رو هم بزنین تا ویدیوهای بعدی رو هم از دست ندین. ما توی این کانال یه سری ویدیوها راجع به سیاهچاله داریم و یه پلیلیست ساختیم براش که این ویدیو یکی از اولین های اون پلیلیسته. چیزی که میخوام توی این ویدیو بگم پیشینه خیلی قدیمی داره. بشر از وقتی که چشم به جهان اطرافش باز کرد با یه سری پدیده های اولیه مواجه بود که یکی از اونا زمان بود و البته یکی از کاربردی تریناش، چون ما بر اساس زمانی که دور و برمون میگذره برنامه ریزی میکنیم. پدرانمون بر اساس تغییرات فصلها کشاورزی میکردن، زندگیشون رو پیش میبردن و همین الان هم ما تمام کارهامون رو این اساس میچینیم. ولی تا حالا بهش فکر کردین که این مدل زمانی که ما دور و برمون میبینیم و برای هممون مشترکه جاهای دیگه این شکلی نمیگذره؟ یعنی ممکنه تندتر یا کندتر بگذره. به این پدیده توی فیزیک میگن اتساع زمان. اتساع زمان رو خیلی ساده و خودمونی معرفی کردم. اونو ببینین سرنخ‌های خیلی مهمی دستتون میاد. البته اونجا این پدیده رو توی سرعت‌های خیلی بالا بررسی کردیم. جای دیگه‌ای که این اتفاق میفته نزدیک گرانش‌های خیلی قویه. خب فیزیک کلاسیک تا زمان نیوتن زمان رو به عنوان یک خط گذرا در نظر میگرفت که از گذشته به سمت آینده میره و کاملا مستقل از تمام پدیده های اطرافشه. یعنی اگه شما اینجا ساعتتون 2 بعد از ظهر نشون بده، اگه نزدیک مدار ستاره آلفا قنطورس هم برین ساعت 2 بعد از ظهره. این مفهوم معروفه به ساعت جهانی که در همه جای کیهان و برای همه اجرام و موجودات مشترکه. ولی اوایل قرن 20 آلبرت اینشتین نسبیت رو مطرح کرد، جایی که گرانش به عنوان یک نیرو شناخته نمیشه بلکه یک پارامتر هندسی به حساب میاد.
و زمان دیگه فقط یک خط گذرای مستقل نیست، بلکه جزء یکی از ابعاد فضا به حساب میاد. و خب در نتیجه این استدلال یه چیزی معرفی شد به اسم پیوستار فضا زمان. توی این پیوستار جرم‌هایی مثل خورشید یا همه ستاره‌های دیگه، یا حتی جرم‌های کوچکتر مثل زمین، ماه، سیاره‌های کوچیک و بزرگ، به نسبت جرم و اندازه‌ای که دارن توی این پیوستار یه پیچ و تاب یا خمیدگی ایجاد میکنن. مثلا دیدین وقتی میرین یه جایی از درخت یه میوه‌ای بچینین، 4 نفر این پایین یه پارچه رو نگه میدارن صاف، یکی میره بالای درخت شاخه رو تکون میده، اون توتا رو میریزه پایین و اون وسط پارچه در اثر ریختن این میوه‌ها یه خمیدگی ایجاد میشه. شما فرض کنین که اون پارچه همین پیوستاره و اون توتایی که اون وسط ریختن مثلا خورشیده. حالا اگه یه توپ گرد رو قل بدین توی این پارچه، شروع میکنه به چرخیدن دور این مرکز منحنی که ایجاد شده. بحثا رو دوست دارین و از نحوه بیان من خوشتون میاد، سابسکرایب رو بزنین، لایک هم بزنین، کامنت هم حتما برام بذارین و نظرات مثبت و منفیتون رو حتما برام بنویسین. البته که بعد از یه مدت به خاطر جاذبه زمین که زیرش هست کشیده میشه اون وسط، ولی فرض کنین که این کار رو توی خلا انجام بدین و جاذبه زمین حذف بشه، اون وقت این توپه تا ابد دور اون منحنی که اون وسط ایجاد شده میچرخه. این دقیقاً همون اتفاقیه که داره واسه سیاراتی میفته که دور خورشید یا هر ستاره دیگه‌ای در حال چرخشن. خب انحنا توی فضا زمان یعنی چی؟ این انحنایی که اون جرم اون وسط توی فضا زمان انداخته به این معنیه که روی زمان هم تأثیر گذاشته دیگه، به این ترتیب که باعث میشه در اطراف اون جرم نسبت به جاهای دیگه زمان کندتر بگذره. برای مایی که الان نزدیک زمین هستیم نسبت به کسی که اون بالا توی ارتفاع بیرون از جو قرار داره زمان کندتر میگذره. به این ترتیب اون مفهوم زمان جهانی نیوتن خط خورد و یه چیز دیگه ایجاشو گرفت به اسم زمان شخصی. یعنی مایی که الان اینجا روی زمین هستیم یه زمانی برای خودمون داریم، اونی که بیرون جو وایساده یه زمانی برای خودش داره و اگه کسی بتونه بره توی فضا و جاهای دیگه برای خودش قدم بزنه یه زمانی برای خودش داره. حالا اگه شما در یک میدان گرانشی قرار بگیرین، این زمان شخصی شما با کسی که توی میدان گرانش نیست متفاوت میشه و هر چقدر که اون جرمی که کنارش قرار دارین بزرگتر باشه، زمان شخصیتون نسبت به بقیه کندتر میگذره. حتما الان براتون سوال شده که یعنی ما نسبت به اون فضانوردی که الان بیرون جوه مثلا جوانتر میمونیم؟ باید بگم که بله، ولی مقدار جوانتر موندن ما در حد چند میکروثانیه است، چون جرمی که کنارش قرار داریم یعنی کره زمین جرم کوچیکی حساب میشه نسبت به ابعاد کیهانی و در نتیجه میدان گرانشیش هم میدان خیلی قوی نیست. درسته که ما و همه دنیای اطرافمون روی زمین جا گرفتیم و بهش چسبیدیم و میدان گرانشیش برای ما داره خوب کار میکنه، ولی نسبت به میدان گرانشی خورشید و ستاره های بزرگتر تقریبا هیچی نیست. این پدیده اتساع زمان همونطور که توی ویدیوی پارادوکس دوقلوها توضیح دادم و توی سرعت‌های خیلی بالا و نزدیک به سرعت نور خودشو نشون میداد، اینجا هم توی گرانش‌های خیلی خیلی بزرگ خودشو نشون میده. ما اگه الان نزدیک زمین باشیم این کند شدن زمان رو در حد چند میکروثانیه حس میکنیم. حالا اگه بریم نزدیک یه جرمی مثل خورشید، این کند شدنه یک کم بیشتر میشه مثلا در حد میلی ثانیه. البته اعدادی که دارم میگم با محاسبات نیستن، صرفا میخوام یه مقیاسی بهتون بدم. خب حالا توی کیهان ما ابرجرم‌های خیلی بزرگی داریم به اسم سیاهچاله ها. اونا یه میدان گرانشی عجیب غریبی دور خودشون ایجاد میکنن که یه جورایی تو اون مقیاس پارچه و ریختن میوه ها اگه در نظر بگیریم وسط اون پارچه دیگه سوراخ میشه. واسه همین دیگه اگه چیزی بندازیم روی پارچه به جای اینکه دورش بچرخه زپ کشیده میشه اون تو. در نزدیکی یه همچین میدان گرانشی قدرتمندی این کند شدن زمان کاملا خودشو نشون میده.
من توی این ویدیو که اینجا معرفی میکنم در مورد پارادوکس دوقلوها حرف زدم و اونجا اتساع زمان رو خیلی ساده و خودمونی معرفی کردم. فیلم اینترستلار رو باید دیده باشین. اونجایی که مکانهی و یکی از رفیقاشون پیاده میشن برن روی اون سیاره ببینن چه خبره، در حد چند دقیقه اونجا میمونن، ولی وقتی برمیگردن اون یکی دوستشون که مونده توی سفینه میگه 23 سال اینجا برای من گذشت. یا اونجایی که میرن از دهانه سیاهچاله میخوان سفینه‌شون رو نجات بدن و برگردن روی زمین، چند ثانیه براشون میگذره، ولی همونجا یه دیالوگی دوستش بهش میگه که چه حسی داری؟ الان روی زمین 55 سال گذشت. واسه همینه که وقتی برمیگرده پیش دخترش میبینه که دختره 120 سالش شده و دیگه تو بستر مرگه، ولی این خودش تکون نخورده، همونجوری جوون مونده. جالبه بدونی که 3 تا فیزیکدان نظریه قدر مشاورای فیلمنامه این فیلم بودن و چیزایی که توش گفته شده بر اساس همین فکت هاست و میتونید این مبحث جذاب رو از طریق این ویدیو دنبال کنید. خب به این نتیجه میرسیم که باید بچسبیم به همین زمین مادر خودمون و از بغلش تکون نخوریم، چون اگه دور بشیم ازش زمان برامون شروع کنه تند گذشتن و عمرمون زود تموم میشه. البته اگه بتونیم یه سیاهچاله یه چیزی پیدا کنیم اون نزدیکاش زندگی کنیم، یه سالی که اونجا بمونیم بعد برگردیم میبینیم رو زمین یهو 1000 سال گذشته، چندین نسل بعدو میتونیم ببینیم. واسه همینه که میگن سیاهچاله ها ماشین زمان هستن. بریم آقا بحث رو اینجا تمومش کنیم، بریم یه سیاهچاله پیدا کنیم، ببینیم آینده چه خبره. اینجا که اتفاق خاص و مثبتی نمیافته، ببینیم حداقل شاید تو آینده یه چیزای خوبی دیدیم. خب دیگه من برم یه سیاهچاله پیدا کنم، برم تو ماشین زمان، تو آینده میبینمتون.